هنوزم انتهای بافتای برزیلی مکزیکیت رو با کش فیکس میکنی و وقتی ازت میپرسم چرا این کار رو انجام میدی، میگی مشتری من خودش کش رو انتخاب کرد. مهمترین دلیل این که مشتری شما کش رو انتخاب میکنه اینه که نمیدونه میتونه چه انتخابهای جذابتری رو داشته باشه. تا انتهای این ویدیو همراه هم باش. 4 روش فوق‌العاده جذاب و لاکچری رو برای فیکس انتهای بافتای برزیلی مکزیکیت آموزش میدم که دیگه مشتریت کش رو انتخاب نکنه. توی این روش‌هایی که بهت آموزش میدم ما به هیچ عنوان از کش استفاده نمی‌کنیم و به وسیله حرارت موهای الیاف رو حالت میدیم. حالا این حرارت میتونه اتوی مو، دستگاه بخارگر، فندک و یا حتی آب جوش باشه. پس با هزینه‌های خیلی کم میتونی فیکس‌های خیلی جذابی داشته باشی که قشنگی بافتای برزیلی مکزیکیت رو چندین برابر بکنه. علاوه بر اون، اگر همچنان نظر مشتری شما رو بستن کش بود، این رو بهش یادآور شو که کش بستن ماندگاری نداره و ممکنه حین حمام کردن بر اثر حرارت آب گرم این کش‌ها پاره بشه و ماندگاری بافت برزیلی مکزیکیش رو خیلی خیلی پایین بیاره. پس این فیکس هایی که بهت آموزش میدم رو همین امروز یاد بگیر و اونها رو به مشتریات پیشنهاد بده تا از کش بستن راحتشون کنی. چند تا نکته تکمیلی قبل از شروع ویدیو بهتون بگم. برای بافت‌های برزیلی مکزیکی بهتره که از موهای تمام‌پوش استفاده کنید. هرچند که من پیشنهادم اینه حتما از موهای تمام‌پوش استفاده کنید. نکته دوم، برای تمام فیکس هایی که میخوام بهتون آموزش بدم باید موهاتون رو دگرده کرده باشید. که روش دگرده هم برای موهای نیمپوش و هم برای موهای تمام‌پوش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم که اگر احیانا خواستید با موهای نیمپوش همین کار رو انجام بدید بدونید چطوری باید دگردش بکنید که آماده بافت بشه. نکته سوم و آخرین نکته این که من یکی از فیکس هام رو با اتوی مو انجام میدم که شما میتونید با دستگاه بخارگر همین کار رو بکنید، اما من با اتو انجام دادم چون خیلی از دخترای این کانال هنوز دستگاه بخارگر رو تهیه نکردن. اما اگر نمیدونی که چه اتو مویی رو باید برای کار تهیه بکنی، لینک ویدیو معرفی وسایل برقی رو هم تو دیسکریپشن میذارم. اونجا مشخصات یه اتوموی خوب و با کیفیت برای سالن رو معرفی کردم. میتونی از اون ویدیو استفاده کنی و اتوی موت رو تهیه بکنی. بریم که با همین ویدیو رو ببینیم و از این آموزش استفاده کنیم. خب بریم سراغ اولین روش برای فیکس بافتام. ببینید دخترها، توی اولین روش ما میخوایم از تکنیک گره استفاده کنیم. اما این تکنیک چند تا نکته داره. حتما یادتون باشه زمانی که دارید بافتای برزیلی مکزیکیتون رو میزنید، حالا تحت هر شرایطی و با هر فیکسی که میخواید انجام بدید، حتما باید موهاتون حجم پایینش کم باشه. اگر این حجم زیاد باشه جلوه کارتون رو خراب میکنه. حالا شروع میکنید تا اون میزانی که میخواید باز باشه بافتتون رو میزنید. حالا اینکه مشتریتون چه مقدار دوست داره که پایین بافتش باز باشه، شما همون مقدار بافتتون رو انجام میدید. ببینید برای فیکس گره به این صورته که شما از اون دسته‌ای که حالا یک مقدار حجم بیشتری داره یک دسته نازک جدا میکنید و کنار میذارید. وقتی این دسته رو کنار گذاشتید مجدد بافت ستاییتون رو بزنید. توی چند تا گره این کار رو انجام بدید. این چه کمکی میکنه؟ کمک میکنه زمانی که شما دارید گرهتون رو انجام میدید دیگه شل نشه، یه موقع موها از دستتون در نره و بافتتون شل بشه. خب وقتی چند تا گره زدید برمیگردید بالا و با اون مویی که جدا کردید گره فیکس دندون موشی میزنید. پس این مهمترین تکنیکه که شما همون آخر بافت شروع به زدن گره نکنید، چون احتمال اینکه اون قسمت بافتتون شل بشه خیلی زیاده. ببینید به همین راحتی آروم آروم حجم موها رو کم میکنم و گره هم رو تکرار میکنم. خب ببینید و این میشه نتیجه فیکس گره. حالا خیلی از دخترها میان اینجا دیگه کارشون رو ول میکنن و میذارن موهای مشتری به همین شکل بمونه که این اشتباهه. حالا شما اینجا باید یا با استفاده از حرارت اتو این قسمت رو یک مقدار حرارت بدید که همین گرهی که زدید فیکس بشه و هم پایین موهاتون یک مقدار
لخت و صاف و مرتب بشه و یا اینکه میتونید نوک موهاتون رو فر بکنید که من حالا از روش دوم استفاده میکنم و نوک موها رو میخوام فر بکنم. پس میام چی کار میکنم؟ یک مقدار روش رو شونه یا برس میکشم که کامل گره‌هاش باز بشه. خب من برای فر کردنش میخوام از نی یا آیسبگ کمک بگیرم. ببین نی رو میذارم زیر کارم و به حالت عمود، یعنی اینجوری نمیذارم. نمیام 90 درجه زاویه بدم. کاملا صاف میذارم اول کارم و از روی این قسمت بافت ها شروع میکنم به پیچیدن. ببینید بعد از فیکس کردن حالا شروع میکنم به پیچیدن این موها دور نیم. نکته خیلی مهمش، احتیاجی نیست مثل آفرو شما خیلی چسبیده به همین کار انجام بدید. دخترها فاصله بدید، به اندازه قد موها فاصله بدید. حالا دیگه نوک موها که چند تا تاره من همینجوری میچرخونم و با نخ پایین کار رو هم فیکس میکنم به این شکل که حالا این آماده است تا بره داخل آب جوش و فرم بگیره. ببینید من موهام رو میذارم داخل یک ظرف و آب جوش رو میریزم داخلش. میذارم حدود 30 ثانیه داخل آب جوش بمونه. اما اینجا ممکنه براتون سوال بشه که حالا اگر من خواستم کل موهای مشتری رو فر کنم باید اینجوری یه دونه انجام بدم. نه، برای مشتری دختران میتونید دوتا یا چند تا انجام بدید و از همکاراتون بخواید که توی فر کردن موها بهتون کمک کنن. حتی میتونید پایین بافتش رو این موهایی که بازه بافت ستایی ساده بزنید. اونجوری هم خوبه و کارش راحت فر قشنگی میگیره. حالا بسته به سلیقه خود مشتری داره. بعد از این که حدود 30 ثانیه تا 1 دقیقه داخل آب جوش بود، از یک دستمالی که خوب آب رو جمع میکنه کمک میگیرید و موها رو میذارید داخلش. حالا اینجا اگر مشتری بود باید چیکار کنید؟ به کمک حوله رو دور گردنش و دور موها میندازید و کامل آب موها رو میگیرید. خب اجازه میدم که خنک بشه و بعد از اینکه خنک شد حالا شروع میکنم به باز کردن این نخها. و اینم از نتیجه کار و فعل خیلی خیلی جذابی که ما گرفتیم. و به همین راحتی شما میتونید پایین موهای مشتریتون رو فر بزنید. بریم که با هم روش‌های دیگر رو هم یاد بگیریم. خب فیکس بعدی که قراره با هم انجام بدیم فیکس با فندکه. توی این فیکس ببینید دخترها شما میاید لازم نیست تا کل مو رو ببافید. یک مقدار پایین‌تر از جایی که مشتری میخواد فیکس انجام بده رو میبافید. حالا من الان تا نوک مو بافتم، ولی شما فقط کافیه چند سانت بیاید پایین‌تر که موقع فیکس کردن باز نشه، کارتون راحت تر باشه. حالا موها رو با حالت کشیده نگه میدارید. از زیر با حرارت شروع میکنید به گرما دادن تا این موها کات بشه. حتما این قسمت رو مرتبش کنید. یه مقدار حرارت. حالا اگر میخواین گردش کنید یا اینکه حالا بهش فرم بدین حتما مرتبش کنید، نذارید اونجوری خورد بمونه. نکته بعدی و کار جالبی که میتونید بکنید، یه مقدار از زیر موها رو گرم کنید، با دستتون بهش حالت مصری رو بدید و موها رو برش گردونید به سمت داخل. ببینید به این شکل راحت شما میتونید به موهاتون فرم بدید و این کار رو خیلی جالبتر و جذابتر میکنه. پس من چی کار میکنم؟ یکم از پایین موهامو گرم میکنم، چون در اثر گرما موهای الیاف حالت میگیره و میپیچمش تا این اون فرم مصری رو بگیره به سمت داخل. و این میشه نتیجه فیکس با فندک که دیگه رو سلیقه خودتونه. اگر دوست داشتین میتونین اینجا از مهر و مروارید هم برای دیزاینش استفاده بکنید، یعنی مهر مروارید ها رو بیارید داخلش و از پایین با فندک فیکس بکنید که دیگه پایین نیاد و باز نشه. خب اینم از فیکس با فندک. بریم که با هم فیکس های بعدی رو هم ببینیم. خب ببینید فیکس بعدی دیگه جا افتاده ترین فیکسه و دیگه اکثر همکارا ازش استفاده میکنن.
به این صورته که شما میایین تا آخرین تار موهاتون رو بافت 3 تایی میزنید تا جایی که دیگه موهاتون قد میده و میتونید. هر جا یکی از دسته هاتون کوتاه شد، یه کوچولو از یکی از دسته ها میگیرید، میدید به دسته کناری تا از نظر قد با هم برابر بشن و بتونید این بافت 3 تایی رو تا نوک موها ادامه بدید. ببینید به این شکل. من دیگه تا جای ادامه دادم که دیگه واقعا نمیشه این کار رو انجام داد. 1 سانتش بازه. خب حالا میخوام این بافت رو فیکسش بکنم و دیگه یه کاری کنم که باز نشه. بهتون گفتم ما از حرارت استفاده میکنیم، پس بهترین حرارت الان برای موها اتوی مو هستش. شما حتما باید از یه دستمال استفاده کنید و نمیتونید اتو رو مستقیم روی مو بگیرید چون باعث آسیب به موهاتون میشه. ببینید من از یه دستمال کمک میگیرم، حدود 20 سانت پایین موها باید این کار رو انجام بدید. دستمال رو میذارم روی مو، نمدارش میکنم یک مقدار و اتویی که داغ شده رو میذارم روش و آروم میکشم به سمت پایین. تا نوک مو این کار رو تکرار میکنم. این حرارت باعث میشه که اون موهای من کاملا تو هم دیگه فیکس شه و باز نشه. حتما این کار رو چندین بار تکرار بکنید تا کامل این حرارت باعث بشه که موهاتون تو هم دیگه فیکس شه و باز نشه. ببینید دخترا، هم پایین موهام شلاقی و صاف میشه و همین که کاملا موهام فیکس میشه و دیگه به هیچ وجه این موها باز نمیشه. نکته مهمش اینه که شما باید حتما از موهای دگرده شده استفاده کنید و همونطوری که میبینید حجم پایین موهای من کم میشه و اینه که کمک میکنه موهاتون خوب فیکس بشه. اگر موهاتون خط کات داشته باشه به هیچ وجه نمیتونید این فیکس رو روی موهاتون انجام بدید. خب بریم که با هم فیکس آخر رو هم ببینید. خب ببینید برای فیکس آخر شما باز موهاتون رو تا انتها میبافید. من الان اومدم از یه موهای دگرده شده دیگه استفاده کردم. موهایی که میخواید اینجوری فیکس کنید بهتره که یک مقدار بلندتر باشه. یعنی قد بافت برزیلی مکزیکیتون یه مقدار بلندتر باشه. شما میایید حدود 20 سانت بالاتر و اون قسمت بالای موهاتون رو مجدد با نخ بله یا آیسبگ میبندید. خب قسمت بالا رو که کامل فیکسش کردم ببینید حالا میام موهام رو میپیچم دوباره دور این نی آیسبگم. فرم خیلی بسته نیست. سعی میکنم فرم رو باز نگه دارم و تا حالا هر جایی که دوست داشتم. الان مال من حدود 4 دور پیچید و شروع میکنم به فیکس کردن این موها دور نی. قبل از اینکه فرها رو داخل آب جوش بذارید حتما فرش رو مرتب کنید که یک دست و یک اندازه باشه. حالا من دوباره ظرف آب جوش رو میارم تا این موها رو بذارم داخل آب جوش. مجدد ظرفم رو میارم، موهامو میذارم داخلش و آب جوش رو روی موهام میریزم. خب همونطوری که توی فرهای قبلی هم بهتون گفتم اجازه میدم حداقل 30 ثانیه داخل آب جوش بمونه. برای مشتری هم که دارید کل موهاش رو انجام میدید باز تکرار میکنم. میتونید 2 تا 3 تا اینجوری بپیچید و از یه پارچ استفاده کنید. کل موهاش رو حالا 3 دسته بکنید و داخل پارچ آب جوش بذارید. بعد هم به وسیله یک حوله موهای مشتریتون رو خشک بکنید. من چون دارم تک شاخه بهتون آموزش میدم دارم اینجوری درستش میکنم. خب بعد از اینکه تقریبا 30 ثانیه ما پر شد بهتون گفتم از یه دستمالی که آب رو خوب به خودش نگه داره کمک میگیرم، میذارم روی میزم و موهامو میذارم روش.
اجازه میدم کامل خنک بشه. و بعد نخهای موتون رو باز میکنید. ببینید به این شکل. و این میشه نتیجه فر پایین موهاتون. به همین جذابی میتونید این فر رو موهای مشتری انجام بدید. خب حالا بریم این 4 روش رو کنار هم ببینیم و بتونیم با هم مقایسهشون کنیم. ببینید فیکسی که اول براتون گذاشتم فیکس گره هستش دخترها که با گره پایین موها بازه. فیکس دوم فیکسیه که تا انتها بافته شده و برای اینکه این مو محکم بشه و فرم بگیره ما فرش کردیم و داخل آبجوش گذاشتیم. فیکس سوم فیکس ساده لخت شلاقیه که تا انتها بافتیم و با اتو فیکسش کردیم. فیکس چهارم رو هم با فندک سوزوندیم و فیکسش کردیم که دیگه شما میتونید طبق سلیقه مشتریتون هر کدوم از این فیکس ها رو براش انجام بدید. خب امیدوارم که این ویدیو رو هم دوست داشته باشین. مرسی از اینکه تا اینجای ویدیو همراه من بودید. یادتون نره حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا آموزش هامون رو از دست ندید. مرسی از نگاه زیباتون.